ببینید آدم وقتی آرزوی چیزی رو داشته باشه هی اونو در دیگران تحسین میکنه. دیدی چه ماشینی داره؟ یعنی منم دوست دارم اون ماشینی داشته باشم. دیدی چه خونه ای داره؟ یعنی منم دوست دارم اون خونه رو داشته باشم. قیمت کل امرئ ما یحسنه، قیمت هر کسی به اون چیزی که تحسین میکنه. خدای من تحسین میکنم تو رو، تسبیح میکنم تو رو که تو بی عیبی. یعنی چی؟ یعنی عیبای منو برطرف کن. انسان دوست داره عیباش برطرف بشه. این ذکرهایی که درباره خدا میگی از اون طرف درباره خودت در واقع. و انسانی که سبحان الله درباره خدا میگه، سبحان الله سبحان الله سبحان، داره از یه آرزوی خودش خبر میده. یعنی منم بی عیب بشم. و ببینید خدا خودش بی عیب، دوست داره همه رو بی عیب کنه. او خدایا تو که نقص نداری. و خب منظورت چیه؟ من نقص دارم. بسته دیگه، بسته بلند شو بیا، تمام شد. این اتفاقی که تو سبحان الله میفته. شما راستی میگید سجده میرید سبحان الله میگید، چی میگید؟ چیه اون موقع؟ توجهتون به کجاست؟ ای خدای بی عیب، فرماد عیب بنده منو برطرف کن. این چیزی نگفت شما بی عیبی. این منظورش این بود که ما عیب داریم، تو عیب نداری، بعد ما بنده توییم، ما خب مال توییم، کسی غیر تو نمیتونه عیب ما رو برطرف کنه. دوست نداریم ما مثل خودت بشیم. حمد یعنی چی؟ بقیه‌شو بده دیگه. ما که ممنونتیم، ما بیاد دیگه میده. بله نفرمود من قطعاً لئن شکرتم لازیدنکم، من قطعاً شکر زیاد میکنم. الحمدلله. برای چی الحمدلله؟ هم کلی گفتم اینجور، شاید احتمالا این چیزی داده باشی. این بنده احمق منو بهش اضافه نکنید. نفهمید من چی بهش دادم که تشکر الکی داریم که الحمدلله. الله اکبر. من از این حقارت در بیار توشه ها. نه اینکه به قصد اینو بگی. وقتی میگی چقدر با عظمتی، یعنی خودت میشی با عظمت. یعنی تو با عظمت بودن رو دوست داری. تو چقدر پاکی، تو چقدر به من خوبی عنایت کردی. فهمیدی؟ اینو فهمیدی؟ خدا میفرماد ملائکه زیادش کن. فهمید؟ در روایت داره همین که بفهمی نعمتو خدا زیاد میکنه نعمتو. شکر یعنی چی؟ در روایت میفرماد بفهمی این نعمت خدا بهت داده، کار دیگه نمیخواد بکنی. خدایا من ممنون تو هستم. نه اینم نمیخواد بگی. دیدی نعمتی که بهت دادم؟ ببینی من میگم شکر کرد. این ذکرهایی که درباره خدا میگی از اون طرف درباره خودت در واقع. دعای پای سبحان الله یعنی منم بی عیب، خوشش هم میاد، میخواد تو رو این کارو بکنه. حمد یعنی چی؟ بقیه‌شو بده دیگه. ما که ممنونتیم، بیاد میده. الله اکبر. من از این حقارت در بیار. وقتی میگی چقدر با عظمتی، یعنی خودت باشی با عظمت.